صبح بخیر نامزد جون. صبح تو هم بخیر نامزد جون. چی کار میکنی؟ چی کار کنم؟ کار میکنم. هیچی نیومد. چی نیومد؟ توی خوابم اتاق پر از گل بود ولی یه دونم نیومده. مبادا خیالت راحت بشه. شاید مامانم منو بهت داده باشه ولی چون هنوز پیشنهاد رمانتیکی نشنیدم ممکنه حلقه رو در بیارم. نمیتونی. درسته، نمیتونم، در نمیارم، ولی تا پیشنهاد ازدواج نشنوم مجازاتت میکنم. مجازاتم چیه؟ غذا پختم برای من. امشب منتظر یه سفره حسابی هستم. وای، از روز اول غذا پختن افتاد گردنم. اینطوری که بعد از ازدواج بیچاره میشم. زندگی مشترک آیاز جون. تو کنارم باش تا وقتی موهای سرم سفید بشه غذا میپزم.